لب برکه رو به غروب خورشید صدا زدم، خیال درد آور وجودم را. غروبی که جانم را آزار می‌داد و زردی نوری که خیالم را مثل آن میوه مانده بر سر شاخه درخت تکان می‌داد و سعی در افتادن می‌کرد. انگشتانم را در خاک نمناک کنار برکه فشار می‌دادم که شاید گرمایی از خاک به این تن سردم رخنه کند. تو چه می‌دانی ای خاک؟ تو چه می‌دانی ای خاک که من همچو آن قله کوه که برف بر سر شانه‌هایش سنگین می‌کند یخ زده‌ام؟ تو چه می‌دانی ای برکه؟ تو چه می‌دانی ای برکه که درد جانم همچو درون تو بر من سنگین می‌کند؟ تو چه می‌دانی ای خورشید سوزان که نورت بر این عمر جوانی اثر نمی‌کند؟ آرامشت را به خودت بخشیده‌ام ای درخت که در 4 فصل عمرت همچو ماه‌ها بر تنت نغمه‌خوانی می‌کند. خوش به حال ماهی برکه که در آن زندگانی می‌کند. سوختم همچو آتش چوب خشک که صدای این سکوت برکه را می‌شکند. دردم را در تمام شماها دیدم، هرچه داشتم از من گرفت این روزگار. بر نخواهد گشت خوشی‌های زندگی به این قبیله دل. باید بگریم برای تنهاییم، باید دور شوم از خوشی و زندگانیم. همه اینها در یک چشم بر هم گذاشتن گذشت. آمد آن فرشته که مرا به مهمانی دعوت می کند، با طعم شراب، با بوی مرگ. ما رفتیم و کسی این مهمانی را ندید که مهمانی این برکه و خورشید و خاک. ما بودیم و مرگ و فرشته و زبان و جسم خسته و هلاک.